خب برای اینکه بخوایم ما حالا این یکی از محدوده های این مستطیل رو آشور بزنیم، باید یه حالا یا پلیلاین یا مستطیل اینجا ترسیم کنیم. از اینجا دستور هچ به معنی هاشور هست، یا میتونید توی کیبورد HA رو بزنید و هچ براتون فعال شه. خب از اینجا میتونید نوع هاشوری که دوست دارید رو انتخاب کنید. از اینجا ضریبش، یعنی که چند برابر بشه، هرچی این عدد بیشتر بشه مقدار فاصله ذرات هاشور شما از هم بیشتر میشه. حالا ما برای شروع فعلا با همون اسکیل یه کلیک میکنم. خب این ریز، میام دوباره هرچم انتخاب میکنم، یه عددی مثل 5 بهش وارد میکنم اینتر و میبینیم که هاشور ما عددش بزرگتر شد. حالا برای اینکه بخوایم مساحت اینو سطح هاشور خورده رو به دست بیاریم، سه راه وجود داره. یکی اینکه به روش سنتی دایمنشن بزنیم 2 فلان در اینجا در 7 و 5 اینو ضرب میکنیم و سطحش به دست بیاد. خب اکثرا سطح هایی که ما داریم مستطیل شکل حالا یا مربعی شکل نیست و ممکنه چند ضلعی باشه. برای اینکه بخوایم یه مساحت یک سطح رو به دست بیاریم، کافیه دوبار روی کیبورد A رو بزنیم، دستور ایریا برای ما فعال شه و نقاط اطراف اون محدوده رو مشخص کنیم، طوری که کل سطح توی این بخش سبز قرار بگیره و اینطور. از اینجا نوار دستور پایین رو باز میکنیم، مقدار مساحتش و مقدار محیطش رو به ما میده. حالا ما بخوایم اگه بدونیم، یه راه دیگه هم وجود داره برای اینکه بدونیم چه سطحی رو ما از این هاشور، یعنی اینو انتخاب میکنیم، جای دیگه نباشه. چون ممکنه شما با یه بار انتخاب کردن فعال بودن دستور هاشور این دو سطح رو با هم زده باشه، هاشور زده باشه. برای اینکه بخوایم مشخصات این هاشور رو به دست بیاریم، کافیه پی آر رو تایپ کنیم تا دستور پراپرتیز برای ما باز بشه. وقتی که این دستور اینجا برای شما فعال میشه، روی هر چیزی که کلیک کنید مشخصات اون شیء رو، اون آبجکت رو به شما میده. مثلا من روی این هاشور کلیک میکنم، میام پایین روی جیومتری، سطحش رو به من میده. حالا اگه بخوام یه خط رو انتخاب کنم، یه خط رو انتخاب میکنم، به من لنسش رو میده، طولش رو میده و مختصات نقطه شروع و پایان رو به ما میده. و مستطیل رو انتخاب کنم، چی بهم میده؟ توی جیومتریک مساحت رو بهم میده، طول محیطش رو بهم میده. مثلا هم شد پنجره پراپرتی. خب توی ترسیمات مثلا ما یه مستطیل داریم، یه خط از بیرون بهش خورده این و یه خط هم خورده. میخوایم خطوط اضافی که از شکل زده بیرون رو پاک کنیم. اینجا یه دستوری داریم به اسم تریم که الان همینجا هست. توی کیبورد هم تی آر رو که تایپ کنید، بعد خط رو انتخاب کنید، دیلیتش میکنیم. اینجا هم همینجا، این هم تریم میشه. حالا اگه بخوایم این چند ضلعی رو بیاریم بیرون، حالا یه سری کارا روش انجام بدیم، حالا یا دو برابرش کنیم، بچرخونیمش، آینه‌اش کنیم، چیزای اینجوری. اگه بخوام من همینو بیارم بیرون نمیشه، چون این میبینید این کل مستطیل با هم انتخاب میشه. میام از دستور پلیلاین محیط اینو یک بار دیگه روش ترسیم میکنم، انتخابش میکنم، کپی نه انتخاب میکنم، موو میکنم، میارمش اینجا قرارش. خب من میخوام این آبجکت رو دو برابر کنم. یه دستوری داریم به اسم اسکیل، اینجا هست. یا اینکه آبجکت رو انتخاب میکنیم، SC رو روی کیبورد تایپ میکنیم و اینتر میکنیم. میگه چی؟ میگه یه مختصات، یه نقطه رو برای من انتخاب کن، مثلا اینجا. حالا اگه وسط شکل رو انتخاب کنید خیلی
راحت ترید. وسط شکل رو انتخاب میکنم. با تکون دادن موس این شکل چند برابر میشه. حالا یا کوچکتر یا بزرگتر. مثلا میخوام بگم این شکل رو برای من 2 برابر کن. عدد 2 رو وارد میکنم و اینتر میکنم. الان این 2 برابره، این چند زدی. حالا میخوام بگم اینو برام نیم برابر کن. دوباره انتخابش میکنم SC، مثلا نیم نه 8 میزنم و نه مختص اول انتخاب SC، یه نقطه مبنا و مقدار ضریب 8 برابر کوچیک‌تر شد. خب حالا میخوام این شی رو من بچرخونم. میام اینجا از دستور روتیشن فعال میکنم، میگه یک نقطه رو برای من انتخاب کن. مثلا این گوشه از این گوشه این شی برای من بچرخه. اگه این دستور F8 رو دکمه F8 رو بزنید به شکل عمود و قائم میچرخه. دستور دیگه داریم به اسم میرور. نسبت به یک محور اینو قرینه میکنه. مثلا ما یه محور اینجا داریم، این شکل رو انتخاب میکنم. اینجا دستور میرور میگم نسبت به این محور برای من آینه شد. حالا شما یا این ور یا این ور میتونید اینو میرور کنید. وقتی که نقطه دوم انتخاب کنید میگه آبجکت اصلی رو پاک کنم یا نگهش دارم. به من میگم پاک کن. آبجکت اصلی پاک میشه. یه کنترل زد میزنم برگرده. انتخاب میکنم دوباره میرور میکنم نسبت به یک محور نو رو میزنم. ما هر دو رو داریم دیگه اینجا. خب حالا با این سری دستورات اولیه آشنا شدیم. میخوایم شروع کنیم بحث تیرریزی طبقات خودمون و انتقال اون رو به نرم افزار ایتپس. پیشنهاد من اینه که شما صرفا تیرریزی یک طبقه رو ببرید به نرم افزار ایتپس. پس طبقات بعد اگر خیلی تغییرات نداره با همون ترسیمات توی خود نرم افزار ایتپس ترسیماتتون رو تکمیل کنید. حالا ما هر دو رو انجام میدیم. خب برای اینکه بخوایم تیریزی رو انجام بدیم در ابتدای کار باید یک لایه تعریف کنیم که تمام خطوط تیریزیمون داخل اون لایه مشخص باشه و با خطوط دیگه قاطی نشه. خب وارد بخش لیر پراپرتی میشم. اینجا یه روی علامت خورشید میزنم، یه لایه جدید ایجاد میکنم، اسمش رو میذارم بیمز خط فاصله استراکچر. یه رنگ براش انتخاب میکنم. سعی کنید رنگی رو انتخاب کنید که توی پروژهتون کمتر استفاده شده. مثلا بنفش. یه ضخامت خط بهش میدیم که بتونیم راحت‌تر ببینیمش و اینجا گزینه تیپ رو میزنم تا دستور برای من فعال بشه. اینجا الان من هر چیزی که ترسیم کنم توی لایه بیم قرار میگیره. میام با استفاده از دستور لاین شروع میکنم مرکز تمام این ستون ها رو به هم دیگه وصل میکنم. توجه کنید که هر ستون حتی المقدور باید تمام این مرکزاش به هم دیگه وصل بشه تا از هر دو راستا مهار جانبی رو داشته باشه. خب برای اینکه مرکز این ستون ها به هم دیگه وصل شه ما یه سری اسنپ خود اتوکد برامون یه سری چیزا رو یه سری نقاط رو نشون میده. اما خب توی فایل معماری یه سری خطوط هست ممکنه هاید باشه و ما اینا رو نبینیم و دچار خطامون کنه. برای همین که این وسط این مستطیل رو ما پیدا کنیم میایم شیفت یا کنترل رو میگیریم، یک کلیک راست meet between two points اینو انتخاب کنیم. میگیم بین این نقطه و این نقطه رو برای ما انتخاب کنیم. این دقیق ترین حالتی است که میتونه برامون انتخاب کنه. توجه کنید کل نتایج مدل سازی شما
وصل به همین کار هست. یعنی اگر کوچکترین حتی به اندازه 1 سانتی متر خطا داشته باشین، این نقطه بیفته اینجا، کل مدل و نتایج طراحی شما اشتباه میشه. خب به همین ترتیب شروع میکنیم کلیه ستون ها رو به هم دیگه متصل میکنیم. کاملا زوم کنید که توی با دقت اون گوشه ستون رو انتخاب کنید، چون از دور بزنید ممکنه اینو بزنید و مرکز رو اشتباه براتون پیدا کنه. خب اگه یادتون باشه توی لیر پراپرتی ما گفتیم که ضخامت این خط رو برامون بیشتر نشون بده تا بتونیم به وضوح اونو ببینیم. برای اینکه بخوایم ضخامت خطا رو ببینیم کافیه روی LW کلیک کنیم، Elevate گزینه دیسپلی اینو اوکی کنیم. یعنی خط با ضخامت بیشتری برای ما نمایش داده میشه و شروع میکنیم به ادامه. دوباره دیگه تو همین بین کوچکترین جزئیات رو میبینیم، جایی که نیاز به تیر کنسول داره، همون تیرایی بود که توی درسای تحلیلی تیر یک سرگیردار بهش میگفتن. اینا رو ترسیم میکنیم و کوچکترین جزئیات رو میبینیم. خب الان تا الان 2 تا تیر یک سرگیردار ما نیاز داشتیم. یکی اینجاه که حالا ترسیم میکنم بعدا، یکی هم این محدود. خب ادامه میدیم تیرهای پیرامونی رو، ستونهای پیرامونی رو همگی به هم دیگه متصل میکنیم. حتما از همین دستور استفاده کنید. به اسنپ های خود اتوکد اصلا اعتماد نکنید، چون احتمالش خیلی زیاده که دچار خطا بشید و حتی 1 میلیمتر هم میتونه کل مدل سازی شما رو تحت تاثیر قرار بده و بعدا توی ایتابس دچار ارورها و خطاهای آنالیزی بشید. من رو انتخاب میکنم. احتمال زیاد توی دروس حالا دانشگاه اگه با ایتابس کار کرده باشید، توی خود ایتابس میومدن تیر ریزی رو انجام میدادن و اول گرید ترسیم میکردن و سپس ستون و بعد تیرها. حالا بهتون بگم که توی پروژه های دانشگاهیه که خیلی تمیز و منظم و مرتبه. توی پروژه های واقعی که اینجوری نیست، دقیقا پلان ها ممکنه همینقدر کج باشن و نامنظم باشن. برای اینکه شما خطایی توی کارتون به وجود نیاد، ما پیشنهاد میکنیم که تیرریزی رو توی خود اتوکد انجام بدید که کوچکترین جزئیات رو ببینید و حتی اگه یه ستون نسبت به یک ستون دیگه 1 سانتی متر 1 میلیمتر جابجایی داره، برای همون ستون یک گرید مختص خودش ترسیم بشه. تمام ستون ها رو هم متصل میکنیم. یکم ممکنه توی این حالا این کار چون خیلی سریع زوم آوت و زوم این میکنیم سیستمتون داغ کنه یا حالا حرارت یا لگ بزنه، این یه چیز طبیعی. خب برای ترسیم تیر توره، تیرهای کنسولیمون میایم اینجا ما الان یکی نیاز داریم. چرا؟ چون این سقف به هیچی متصل نیست، پس باید یه تیر توره اینجا برایش ترسیم بشه. میام مرکز این ستون رو انتخاب میکنم. برای اینکه دستور
پوینت هم بتونین فعال کنین، باید حتما لاینتون فعال باشه. بعدا این دستور رو فعال کنید و استفاده کنید. من این دو نقطه رو انتخاب میکنم. خب برای اینکه بخوام یه خط صاف از اینجا بکشم که با زاویه 90 درجه دقیقاً بیاد، اینجا این گزینه میتونم فعالش کنم، یا اگه اینجا هم ندارینش دکمه F8 روی کیبورد رو بزنید براتون فعال و غیر فعال میشه. اینو من تا انتهای دیوار میارم، میگم یه تیر باشه که اینجا این سقف رو من بهش اختصاص میدم. خب برای اینکه بخوایم نمایش این تیرها، این خطوط تیرمون رو بهتر کنیم، میتونیم از یه دستوری به اسم ایزوله استفاده کنیم. کافیه یه بار روش کلیک کنیم، بعد یکی از خطوط تیر رو انتخاب کنیم، یه اینتر بزنیم، کل لایه بیم برای ما پررنگ‌تر میشه نسبت به خطوط دیگه. حتی بخوایم انتخابشون کنیم، اگه من اینو بگیرم درست الان به حالت سلکت در اومده، منتها جا به جا نمیشن، فقط چیزایی که توی لایه بیم هست برای ما جا به جا میشه. خب یکی دیگه اینجا دارم، این تیری که اینجا ترسیم میکنیم باید در امتداد همین باشه. برای همین ما 90 درجه رو خاموش میکنیم، وسط این ستون رو پیدا میکنیم. حتما خیلی زوم کنید چون ممکنه یه اشتباهی اینو انتخاب کنید، بعد توی پیدا کردن مرکز به مشکل برد. یک بار روی این خط بکشید بیارید، در راستای اون خط قرار میگیره. حالا من تا یه جای ترسیم میکنم، بعد اکستند میکنم به اینجا. اگه بخوایم یه خطی رو امتداد بدیم تا خط بسته بعدی، کافیه یه EX تایپ کنیم و این خط رو متصل کنیم. خب پس من اینجا هم یه سقف ترسیم میکنم. خب ستونهای پیرامونی رو ترسیم کردیم، حالا ستونهای داخلی رو به هم دیگه وصل کنیم. دوباره لاین، هر ستون باید از هر دو طرف مهار جانبی داشته باشه. تیر به اینجا و اینجا، این هم میارم به مرکزش که معلوم نیست، از اینجا به این وسطش رو به من بده. این برم همین اینجا میشه. بگیم یه نکته که اینجا هست، توی تیرهایی که اطراف راه پله و چال آسانسور وجود داره، خب این باکس چال آسانسور دیگه، شما باید مراقب باشین ارزی که انتخاب میکنین وارد این ناحیه نشه. خب برای اینکه بخوایم بدونیم حالا چه اندازه اجازه داریم ما تا این نقطه چین تیرمون ادامه پیدا کنه، کافیه روی دایمنشن کلیک کنیم، از این لبه تا اینجا چقدر؟ 20 سانت از آکس تیر کجا رفت؟ دیلیت میکنم. یعنی ما اینجا یه تیر 40 سانتی میتونیم قرار بدیم. خب برای اینکه بخوایم حالا به صورت واقعی تر یه بعد به این بدیم، یه دستوری هست به اسم آفست رو فعال میکنیم، میگه به چه اندازه؟ میگم به اندازه 20 تا. کلیک میکنم، یکی بالا یکی هم پایین، یه تیر 40 سانتی اینجا به من میده. پس حواسمون باشه توی مدل درس عرض این تیر بیشتر از 40 سانت نشه. خب ادامه میدیم.
میگم توی اشتباه شد. دوباره توی تیر ریزی های توی اتوکد باید خیلی به این جزئیات معماری دقت کنید. هیچ عجله‌ای نداشته باشید برای اینکه فایل رو از اتوکد به ایتابس منتقل کنید. شما در ابتدای راه باید کاملا این نقشه معماری را متوجه بشید. بر فرض مثال ما الان اینجا رمپ داریم، تیری که بخوایم ترسیم کنیم، بعدا توی خود نرم افزار ایتابس ترازش رو باید جوری ترسیم کنیم که تداخلی نداشته باشید با رمپمون و وسط رمپ یه تیر نداشته باشه. خب بریم ادامه تیر ریزی. دوباره مرکز این ستون رو وصل میکنیم به این. اینو هم خب اینجا این ستون خیلی بد شد، تیر ریزی رو اذیت. من اینو وصل میکنم به این ستون. چیزی رو قطع میکنم؟ نه. بین اینو وصل شد به مرکز. این ستون رو الان تعیین تکلیف میکنم. این احتمالا کنار این باکس پله هست. اگه اینو به این بزنم حالا تعیین تکلیفش میکنم. خب ادامه میدیم. دوباره مرکز این ستون بره به اینجا. این آجورایی که توی فایل معماری میبینید اینا دیوارهای سازه دیوار برشیه که حالا قرار دادن. اینا به این صورت. خب برای که این ستون رو بخوام مهار کنم میتونم از اتصال تیر به تیر استفاده کنیم، هیچ ایرادی نداره. اینو من به صورت 90 درجه میارم تا اینجا. حالا تا یه مقداری میذارم با استفاده از دستور اکستند. اینو میزنم که بخوره به این ستون از اینجا مهار بشه. اینا رو هم به هم وصل میکنیم. 90 درجه رو خاموش کنم. خب اینجا اینو هم میتونیم به اینجا وصل کنیم که این ستون هم از اینجا مهار شده باشه. این چی؟ آره این هم میشه به اینو این وصل شه. خب
اینم به این. یه خوردم تایم ویدیو زیاد شده. ما بریم تو پارت بعدی ادامه ضبط.